سلام و شب و روزتون توی هر گوشه این کره خاکی که هستید بخیر. به سیمای آمریکای دیگر خوش آمدید. من روزبه مظهری هستم و برای نیم ساعت آیندهتون برنامه‌ای متنوع رو تهیه کردیم که خودتون ببینید و لذت ببرید. درخواست اوباما از سنا برای تغییر تحریم‌های جدید ایران. Let's test how willing they are to actually resolve this diplomatically and peacefully. Winston Spencer Churchill was the best friend the United States ever had. رونمایی از تندیس چرچیل در کنگره آمریکا. تصمیم جدید دولت اوباما درباره قانون بیمه سلامت. What I'm going to do is make sure that we get it fixed. مخالفت محافظه‌کاران با افزایش مالیات و هزینه دولت. دور با بیش از 38 میلیون دلار پرفروش‌ترین فیلم هفته گذشته سینماهای آمریکا. بازگشت پر افتخارترین ورزشکار المپیک مایکل فلپس به ورزش حرفه‌ای. Everything that has happened is because of how I prepared it. نخستین شکست ایندیانا پیسرز در لیگ بسکتبال ام بی ای. گل هفته لیگ هاکی روی یخ ان اچ ال. یکی از اولین کارهایی که به محض ورودتون به آمریکا باید انجام بدین در صورتی که اجازه کار داشته باشید گرفتن شماره سوشال سکیوریتی هستش. بیایم با هم دیگه ببینیم این شماره چی هستش و چرا اینقدر اهمیت داره. برنامه سوشال کلن سوشال سکیوریتی برنامه حمایت اجتماعی از طبقات در واقع بازنشسته آمریکاست. این برنامه از سال 1935-36 شروع شده و در سالهای مختلف چند بار تغییر اساسی کرده. This social security measure gives at least some protection to 30 millions of our citizens. به ازای کاری که شهروندان آمریکایی انجام میدن یک میزان مثل مالیاتی از این جدا میشه و وارد این صندوق سوشال سکیوریتی میشه که در آینده به اینها بسته به میزانی که خودشون به این صندوق کمک کردن ازش پول دریافت میکنن. میگم شرایطش عوض میشه و شامل چه کسایی میشه همش متفاوت هست و برای اینی که هر کسی که از زمانی که این صندوق به وجود اومد کسانی که میخواستن به این صندوق کمک بکنن یک شماره ای رو گرفتن که در واقع به همین سوشال سکیوریتی نامبر مطرح شد و این سوشال سکیوریتی وارد زندگی آمریکا شد بخاطر اینکه تنها شماره در واقع شناسایی ملی آمریکا در سطح فدرال که شماره یگانه ای باشه این مسئله سوشال سکیوریتی است. بعد جدیداً تبدیل به این شده که خب تا کسی اجازه کار نداشته باشه سوشال سکیوریتی بهش نمیدن، یعنی به صرف اینی که از مسئله شناسایی اومده بیرون و در واقع یک نوعی اجازه داشتن برای کار و طبقه بندی مهاجرین رو هم بر اساس ویزاشون به اینی که میتونن سوشال سکیوریتی بگیرن یا نگیرن هم تقسیم میشه. هر بچه‌ای که به دنیا میاد در امریکا بهش شماره سوشال سکیوریتی باید تقاضا بشه که بدن. به طور کلی قبلاً، یعنی در حدود شاید 10 سال پیش به تمام خارجیان هم صرف نظر از وضعیت قانونیشون شماره سوشال سکیوریتی میدادن که بودن افرادی که حتی غیر قانونی سالها در امریکا زندگی میکردن و با اون شماره سوشال سکیوریتی کار میکردن و مالیات میدادن. بعدن سختگیری هایی شده و به این صورت هستش که افرادی که فقط قانونی هستن، یعنی با ویزای قانونی در امریکا هستن و باید بتونن نشون بدن که به چه دلیل به شماره سوشال سکیوریتی احتیاج دارن. در مجموعش کسانی که اجازه کار ندارن نمیگیرن. ویزای توریستی، ویزای دانشجویی به صورت اتوماتیک بهشون داده نمیشه. اگر بنا به دلایلی بتونن کارت اجازه کار بگیرن، روی اون میتونن سوشال سکیوریتی بگیرن. اگر اون کارت رو نگیرن نمیتونن سوشال سکیوریتی بگیرن. چون اجازه کار ندارن لزومی هم به داشتن اون ندارن، چون این شماره ای هستش که با اون شماره شما به اداره مالیات امریکا معرفی میشید که از حقوق خودتون کم بشه و بعداً بهتون بازنشستگی تعلق بگیره.
کارت اگر فقط تنها گم بشه هیچ مسئله نیست، میتونن تقاضای کارت جدید بکنن. هر شخصی در هر زمانی که به امریکا بیاد و یک شماره سوشال سکیوریتی برای اون صادر بشه، تا آخر عمر اون رو نگه میداره. بعضی ها هستند که فرزند زمانی که میان اجازه کار ندارن، حتی غیر قانونی بودن، بعدن که قانونی میشن همون شماره سوشال سکیوریتیشون رو میتونن حفظ بکنن. اگر این کارت مورد سوء استفاده قرار بگیره، یعنی یک نفر از شناسایی ایشون استفاده بکنه و بخواد در واقع سوء استفاده بانکی یا هر کاری بکنه و در واقع اون دیگه مخفی نمونده باشه و ازش استفاده شده باشه، میتونن تقاضای یک شماره سوشال سکیوریتی جدید بکنن. بعضی وقتا متاسفانه افراد نادرستی پیدا میشن که با این شماره ها تقلب میکنن. بعضی خارجیانی که اجازه کار ندارن از این شماره ها استفاده میکنن، یا حتی بعضی وقتا شماره دوستاشون رو میگیرن و اونو به کارفرما میدن و به اصطلاح برای کارهای مالیاتی ازش استفاده میکنن که با اون تکس میدن، که خب البته این تقلب و جرم هست و اگر که اون شخص رو پیدا بکنن مجازات میشه. داشتن دوستا شماره سکیوریتی در واقع جرم هست و چون خیلی هستن که از ایران میان، قدیم مثلا دانشجو بودن و سوشال سکیوریتی دارن و دوباره که میان به روشون نمیارن و وقتی دوباره تقاضا میکنن امکان داره که دچار مشکل بشن. میتونن تقاضا بکنن که ما یادمون رفته و دوباره ببینن که میتونن توی سیستم پیداش بکنن یا نه، ولی اگر تقاضای دوباره ای بکنن این نوعی خلاف هست که در واقع احساس میکنن که میخوان از زیر اون مسئولیت قبلی زندگی قبلیشون در بیان و یه زندگی جدید با شماره جدیدی ایجاد بکنن. برای بودن یک مدل موفق در آمریکا چه شرایطی رو باید داشته باشه؟ در این قسمت برنامه با سام کاظمی، یکی از 10 مدل برتر آمریکا آشنا میشیم. اون از خاطرات و تجربیاتش در این کار با ما صحبت میکنه. من سام کاظمی هستم، متولد ایران تهران. اولین باری که این کارو شروع کردم از طریق دوستم بود که استارت این کار برای من خورده شد و مدل انتخابی برای ایشون شدم واسه دانشکده سوره. از اونجا بود که به این کار رو آوردم و علاقه من شدم. توی ایران به صورت خیلی محدود بود این کار رو انجام میدادیم، یعنی تو آتلیه‌های خصوصی این کار رو انجام میدادیم. بعدا کارامون رو پوستر می اومد با توجه به تیشرت هایی که می پوشیم یا شلوار هایی که می پوشیم تو سطح تهران یا تو ایران پخش میشد. وارد شدن به این حرفه برای آقایون خیلی سخت تره، چون رقابت اصلی بین دختراست و اون دیزاینرها، اون طراحایی که لباس رو طراحی میکنن بیشتر اون کلکشنشون واسه خانوماست، واسه آقایون نیست. مثلا برای اون کمپ خودشون کلا 2 یا 3 تا مرد بیشتر احتیاج ندارن. بعد به خاطر همین رقابت توی آقایون خیلی سخت‌تر و تنگ‌تر میشه که باید به بدنمون برسیم، به اون شیپ بادیمون برسیم، به تغذیه‌مون برسیم، به خوابمون برسیم که تا همیشه خب چهرهمون خسته کننده نباشه، همیشه اون حالت استایل اصلی یه مدل داشته باشه. وقتی که وارد آمریکا شدم توی چند ماه اول اصلا به این موضوع فکر نمی‌کردم. بعد از یه مدتی خب عکسام که نگاه می‌کردم متوجه شدم که خب من این کارو خیلی دوست داشتم و این کار رو خب چند تا کشور مختلف انجام داده بودم و تصمیم گرفتم که شرکت کنم. زمانی هم که شرکت کردم سازمان اون تشکیلاتی که بود خیلی متفاوت بود با کشورهای دیگه. شاید نزدیک 300 400 تا مدل اومده بودن، همم مدلای خیلی خوب، خیلی معروف. وقتی زمانی هم که شرکت کردیم اسم منو خوندن رفتم اونجا، به من رأی دادن، جزو آقایونی که انتخاب میکردن جزو نفر، یعنی عضو نفر دوم شدن و خیلی برام خوشایند بود که به این برای اولین بار توی کمپ مدلینگ امریکا وارد شدم. بعد بین این همه امریکایی دومین نفر رأی به من دادن. اونجا بود که خیلی مشتاق‌تر شدم و تصمیم گرفتم به صورت حرفه‌ای دوباره کارم اون همینجا ادامه بدم. این تفاوت که همیشه همه میگن که خب ما ورزش میکنیم که سالم باشیم، من خونه اولم همین باشگاهه. بعد صبح تا شب تو همین جیم تمرین میکنم،
و اینجا به عنوان مربی خصوصی تو زمینه فیتنس مدلینگ، یا اون بهتره بگیم که خب پرورش مدلینگ، ایرانی‌ها خب استقبال میکنن، خب خیلی هم شاگرد خارجی هم دارن برای لاغر شدن، ایروبیک و همچنین کات کردن بدنشون یا اینکه به تناسب برسونن با هم کار میکنیم. و بعد از اینم که خب بچه‌ها کلاسشون تموم میشه، من دیگه برای خودم شروع میکنم به کار کردن، یه دو سه ساعت هم برای خودم کار میکنم. امیدوارم که خب همیشه همینجوری اشتیاق داشته باشم تو این زمینه باشم. دوست دارم به عنوان یه مربی، به عنوان یه کسی که واقعا مدلینگ رو داره جا میندازه، بین کسی که دوست دارم، به خصوص تو کشورم ایران، چون ایران خیلی دوست دارم، دوست دارم به مردمش کمک کنم، حداقل کسی باشه که به صورت درست با توجه به علم مدلینگ این رشته رو بین مردم گسترش بده. دوست دارم اولین نفر من باشم. Hi, my name is Frank. We're at Central Park Sightseeing and you're watching Samaya America. پریسا، گزارش در مورد چی هستش؟ گزارش این هفته من راجع به مرکز تندرستی و حقوق بشر هست که یک مرکز غیر دولتی و غیر انتفاعی و غیر متمرکز است. در این مرکز پزشکان متخصص ایرانی به نیازهای درمانی جامعه ایرانی در آمریکا که فاقد بیمه درمانی هستن و کم درآمد هستن پاسخ میدن به طور رایگان. هدف این مرکز این هستش که بتونه گسترش بده کارشو و بتونه در ایالت‌های دیگه و حتی خارج از آمریکا به نیازهای درمانی مردم کم درآمد پاسخ بده. غیر متمرکز یعنی چی؟ یعنی که یک ساختمان متمرکز یا یک مرکز متمرکز وجود نداره. یعنی که پزشکان متخصص هر کدوم بیماران رو در مطب‌های خودشون ویزیت میکنن. چرا؟ به خاطر کاهش هزینه ها. چون اگر بخوان یک کلینیکی رو دایر بکنن، از نظر وقتی خب براشون همینطور که میدونی خیلی سخت هستش و همینطور از نظر هزینه ها، پول آب، برق، بیمه. برای همین فکر کردن که بیان و بیماران رو در مطب‌های خودشون ویزیت بکنن به طور رایگان. این مرکز چند وقته که کار خودش رو شروع کرده و تصمیم دارن که اینو ادامه بدن و یا اینکه هدفشون چیه؟ این مرکز خیلی جوان هستش و حدود یک سالی که کار خودش رو شروع کرده و تا حالا هم موفق بوده. اما اتفاقا این سوالی بود که برای من پیش اومد و من از دکتر میلانی که پایه‌گذار این مرکز هست این سوالو پرسیدم که حتی با توجه به قانون بیمه همگانی پرزیدنت اوباما که قراره این طرح اجرا بشه، آیا واقعا بعد از اجرای این طرح نیازی هست به همچین مرکزهایی در صنعت بهداشت؟ ایشون پاسخ دادن که بله، ما میتونیم مثل مرکزهای دیگه، مثل مراکز ملی با این پروژه پرزیدنت اوباما همکاری داشته باشیم. اگه موافق باشین این گزارش رو با هم میبینیم. اینجا یک کلینیک پزشکی است، اما کلینیکی متفاوت. اینجا مرکز تندرستی و حقوق بشر است، مرکزی که به همت چند پزشک ایرانی تأسیس شده با هدف ارائه خدمات پزشکی و بهداشتی به جامعه ایرانی مهاجر در آمریکا و درمان اشخاصی که بیمه درمانی ندارند. مرکز تندرستی و حقوق بشر حدود یک سال است که تأسیس شده و امیدوار است که بتواند خدماتش را به سایر نقاط آمریکا و ملیت‌ها گسترش دهد. دکتر کاویان میلانی یکی از پایه‌گذاران این مرکز است. کاویان میلانی هستم و حدود 20 ساله که در آمریکا هستم. از حدود 6 سال پیش در این مطب مشغول کار شدم که خودم دایر کردم و مطب رو اندازی کردم به قصد اینکه بتونم یه مثلا پوششی بدم به مردم از لحاظ پزشکی خانوادگی و یه مدافع کلی و جمعی. کاری بود که من شخصا همیشه علاقه داشتم که انجام بدم و در طول سالها هم همیشه سعی کردم که با پزشکان دیگه صحبت بکنم و سعی کنیم که ما همچین پروژه‌ای رو پیش ببریم. ولی فرصت دست داد و پارسال در ماه جولای تونستم با دکتر کامیار علایی با هم یه مشورتی داشته باشیم و ایشون هم اظهار علاقه کردن و با توجه به سابقه و تجربه که داشتن تشویق کردن منم عرض کنم که مایل بودم که با هم همکاری کنیم و در نهایت ما به طور مشترک این مطب رو، این کلینیک رو دایر کردیم. این مرکز تندرستی حقوق بشر خدمات رایگان رو به جامعه ایرانی عرضه می‌کنه. خیلی از ایرانیان ساکن آمریکا فاقد بیمه درمانی هستند. ایرانیان مقیم آمریکا برای دریافت مراقبت‌های پزشکی با موانعی همچون زبان، درآمد، نداشتن بیمه درمانی و نبود درک مناسب از ساختارهای فرهنگی روبرو هستند. من شیده رضایی هستم، پزشک فارغ التحصیل ایران. تقریباً 6 سال پیش اومدم آمریکا
تو ایران بعد از دوره پزشکیم که تموم شد مدیریت بیمارستانی خونده بودم و زمانی که اومدم امریکا هم در دانشگاه جورج واشنگتن رشته بهداشت عمومی، البته شاخه‌های مختلفی داره بهداشت عمومی، به طور مشخص من سلامت در رسانه رو در واقع به نوعی یاد میده که چجوری شما راه‌های سالم زیستن رو به مردم از طریق رسانه‌های عمومی آموزش بدید. یک سری امکانات، یعنی باید بگم که دریایی از امکانات تو جامعه امریکا، در واقع تو ساختار نهادهای مدنی امریکا وجود داره که متفاوتن با مثلا مراقبت‌های بهداشتی درمانی رسمی، نهادهای غیر انتفاعی هستن، نهادهای مددکاری هستن که اینا رو خیلی‌ها نمی‌شناسن، مریضن، به اینا نیاز دارن ولی متأسفانه نمی‌شناسن. پس باید یه پلی بین اینها همه وجود داشته باشه. این فقط پزشکان نیستند که در این مرکز فعالند. فرزاد قاسمی یکی از اعضای هیئت مدیره در جلب سرمایه و جذب منابع مالی برای مرکز تندرستی و حقوق بشر فعالیت می‌کند. من یکی از ممبرهایی هستم، از عضوهایی هستم که پزشک نیستم در حقیقت و بیشتر کارم هماهنگ کردن برنامه هاست و از نظر رئیس کردن فاند و کارهای فینانشلی و هم بورد ممبر هستم و هم تریجرر سنتر هستم. در واقع کار مالی رو شما انجام بله. همکاران مرکز میگویند که از جامعه آمریکا مسئولیت پذیری و مشارکت در حل مشکلات را یاد گرفتند. عطیه بختیار هستم. 4 سال از ایران اومدم، متولد ایران هستم. من خیلی ها رو خودم شخصا میشناسم که نمیان دکتر به این دلیل فقط. و خب هزینه درمانی اینجا خیلی بالا هست. و ما قبلا این کار رو دکتر میلانی اینجا انجام میداد ولی به طور غیر رسمی یه سری از مریضا می اومدن و به صورت رایگان در واقع خدمات رو ارائه میدادن، ولی خب خیلی از مریضا هم نمی اومدن به خاطر اینکه فکر کردن این یه جور مثل در واقع ترحم کردنه و خب به خاطر آبروشون یا هر چیزی خیلی مایل نبودن که بیان از این خدمات استفاده کنن. حالا که به صورت مؤسسه هستش خیلی ها خب تمایل نشون میدن که بیان و استفاده کنن از این خدمات. و جوانهایی که وقت خود را صرف کارهای انسان دوستانه می کنند. من الهان عطایفر هستم، متولد سال 1370 و توی تهران به دنیا آمدم. اطرافم خیلی ها رو می بینم به این احتیاج دارن که بیان و دکتر رو ببینن و مطمئنن می دونم که استطاعت مالی هم ندارن. مرکز تندرستی و بهداشت با استناد به گفته مراجعین درمان آنها را متعهد می شود و نیازی به تحقیق یا تاییدیه برای نیاز مالی وجود ندارد. روی مسئله ما خیلی صحبت کردیم و بحث کردیم. به نظرم میرسه که هر درمانگاه مجانی یا هر کلینیک مجانی باید سعی کنه که به طور حد اکثر مردم رو بپذیره و سعی کنه که مانع سر راه هر بیمار نذاره. با هر فرمی که شما ارائه بکنید، با هر به اصطلاح مقیاسی که بخواید فرضاً یک گروه رو رد بکنید، در نهایت چیزی که انجام میشه اینه که یه عده‌ای که نیازمند هستن به علت اینکه واقعا توانای پر کردن فرم ها رو ندارن، توانای مراجعه رو ندارن، یا بعضی نمیخوان که مسائل مالیشون فاش بشه و عرض کنم که مشخص بشه دقیقا چقدر توی بانک مثلا فرضاً پول دارن و اینا برای کسایی که ممکنه فرضاً پول داشته باشن این مقداری، ولی خب پول رو نخوان که فرضاً خرج دوا درمان بکنن. خب اما اگه بخوایم برای همه مانع بذاریم، خب مردم نمیتونن چیز کنن، بیان. و ما میپذیریم که یه عده‌ای ممکنه بیان که نیازمند حالا واقعا نبوده باشن، ولی در عوض همه رو پوشش دادیم. دکتر هیبت الله باقی استاد دانشگاه جورج میسن در ایالت ویرجینیا و یکی از اعضای هیئت مدیره مرکز تندرستی و حقوق بشر. زیاد از این پزشکان رو از نزدیک من میشناختم. این تفکر قبلا وجود داشت، ولی خب به هر حال بعد از بحث‌های بسیار زیاد یه جایی به اصطلاح چیز شروع شد. علت علاقمندی به این من به این هست که اولا با برادران علایی با هم باش آشنا بودم و با فعالیت های تو این زمینه، فعالیت های رابطه بین تندرستی و حقوق بشر کاملا با هم آشنا هستم. به صورت دانشگاه ها، دانشگاه جانز هاپکینز الان مرکز دارد به این دست، مرکزی به نام تندرستی و حقوق بشر. از دکتر باقی راجع به نام این مرکز پرسیدم. دکتر باقی بر این عقیده است که حق برخورداری از سلامت جسمی، فکری، روانی و اجتماعی جزئی جدا نشدنی از حقوق بشر است.
مرکز تندرستی و حقوق بشر با انستیتوی آموزشی و پژوهشی تندرستی و حقوق بشر در نیویورک در شهر آلبانی که توسط برادران علایی دکتر آرش علایی و دکتر کامیار علایی تأسیس شده به طور مداوم همکاری دارد. I'm Nick from New Zealand and you're watching Simaya and Bika. Construction نام یک پروژه نیکوکاری منحصر به فرده که همه ساله در اقصا نقاط جهان مسابقه جالب و متفاوتی رو بین شرکت کننده های طراحی، معماری، نقشه کشی و دانشجوهای این رشته ها برگزار میکنه. شرکت کنندگان با ساختن مجسمه های عظیم الجثه ای که از قوطی های کنسرو حاوی مواد غذایی ساخته میشه در رقابت با یکدیگر قرار میگیرند. اما شاید برنده شدن در این رقابت ها فقط یک بهانه باشه، چون که هدف اصلی این مسابقه کمک به سازمان های امدادرسانی محلی برای سیر کردن گرسنگانه. به گزارش همکارم ملودی صفوی از نیویورک توجه فرمایید. هر سال در فصل تابستان دعوتنامه‌ای برای شرکت در مسابقه ماه نوامبر کنستراکشن در شهر نیویورک به شرکت کنندگان سال قبل این مسابقات ارسال می‌گردد. مسابقه‌ای که گروه‌های مختلف معماری، طراحی و نقشه‌کشی را در بکارگیری قدرت خلاقیتشان برای ساختن عجیب‌ترین و جالب‌ترین سازه‌ها و مجسمه‌های کنسروی تشویق می‌کند. این قوطی‌های کنسرو در نهایت برای کمک به افراد بی‌بضاعت به سازمان‌های امداد محلی اهدا می‌شود. در مسابقه امسال نیویورک، مجسمه جمجمه انسان با 9000 عدد قوطی کنسرو برنده بخش بیشترین تعداد قوطی و مهارت در ساختار شد. این دومین سالیه که ما در این مسابقه شرکت می‌کنیم. سال پیش مجسمه خنده‌دار ساختیم، اما امسال ایده‌های مختلف رو توی شرکت به رأی گذاشتیم. یکی از بچه‌های دفتر ایده جمجمه رو پیشنهاد کرد و به دو دلیل تصمیم گرفتیم اونو بسازیم. اول اینکه یادآور عواقب تلخ گرسنگی در جامعه است و دوم اینکه از لحاظ زیبایی شناسی و ساختار برامون جالب و متفاوت بود. پروژه کنستراکشن که به علت ادای تعهد در نوآوری و همکاری با گروه‌های امداد محلی به رسمیت شناخته شده است، از سال 1992 تا کنون بیش از 9.5 میلیون کیلوگرم مواد غذایی برای گرسنگان در شهرهای مختلف جمع‌آوری کرده است و مسابقات در 150 شهر جهان از جمله در آمریکای شمالی، آمریکای جنوبی، استرالیا، اروپا و آسیا برگزار می‌گردد. ایده اولیه متعلق به یکی از اعضای جامعه طراحان نیویورک به نام خانم شری بود که متاسفانه دیگه در قید حیات نیست، اما میراث او همچنان زنده است. این مسابقه 22 ساله که برگزار میشه. در نیویورک کنسروها به مؤسسه خیریه سیتی هاروست اهدا میشه که اونا رو بین گروه‌های امداد برای سیر کردن گرسنه‌های شهر تقسیم میکنه. یکی از تیم‌های برنده متشکل از دانش آموزان دبیرستان الینور روزولت نیویورک بود که با سازه‌ای که آن را نیویورک هرگز نمی‌خوابد نامید، برنده جایزه مقضی‌ترین مجسمه شد. دانش آموزان این سازه را بر اساس تصویر نیویورک در افق ساختند. راستش این ایده من بود و اولش خیلی نگران بودم که ایده جالبی به ذهنم نرسه، چون تصور این که فقط باید از قوطی کنسرو استفاده کرد ذهن من رو محدود می‌کرد. شب‌ها همش بهش فکر می‌کردم و مدام یادداشت برمی‌داشتم، تا اینکه یک دفعه یادم افتاد که ما توی شهر نیویورکیم که به شهری معروفه که هرگز نمی‌خوابه. پس در تلاشمون برای آگاهسازی عموم در رابطه با موزل گرسنگی، چرایی بهتر از این که افق شهری که هیچ وقت نمیخوابه رو به تصویر بکشیم. هر سال یه هیئت ژوری تعیین میشه که بر اساس یک سری قوانین و مقررات مشخص به شرکت کنندگان رأی میدن. این قوانین شامل شکل و اندازه مجسمه ها، مشخص بودن مارک و اسم قوطی های کنسرو و جزئیاتی از این قبیل میشه. در مسابقات امسال نیویورک 7 تیم برنده اعلام شد و 103,000 قوطی کنسرو به مؤسسه خیریه سیتی هاروست اهدا شد. سازه ها از 31 ماه اکتبر تا 13 ماه نوامبر در بنای مرکز مالی جهانی پیشین در منهتن نیویورک به نمایش گذاشته شد. پاتریشیا مارتینز یک مهاجره که در سال 2009 از پرو به نیویورک سیتی نقل مکان کرد. اون هم مثل بسیاری از کسانی که در نیویورک زندگی میکنن یک هنرمنده که تلاش میکنه تا هنرش رو در فضای رقابتی نیویورک نشون بده. اون با استفاده از سرامیک هایی که میسازه میخواد تا پرو رو به دیگران معرفی کنه و با این کارش از فراموش شدن فرهنگ سرخپوست های بومی پرو جلوگیری کنه. این گزارش رو با هم میبینیم. من پاتریشیا مارتینز هستم. اصل و نسبم از پروست. من هم سرامیک درست میکنم و هم میرقصم. 3 سال پیش از پرو به نیویورک آمدم.
در پرو در رشته سرامیک درس خوندم. وقتی در سال 2009 به اینجا اومدم، دیگه وقتش بود که همه چیزو تغییر بدم. من عاشق نیویورک هستم. من سرامیک سازی رو از پدرم یاد گرفتم که خودشون رو در دانشگاه درس میده. از سبک بومی های پرو استفاده میکنم، ولی یه تغییراتی رو هم اضافه میکنم. بعضی وقتا از پرنده ها و گل ها الهام میگیرم. همش بستگی به این داره که احساساتم چیه. همش به مثبت فکر کردن مربوطه. یه دلیلی که از پرنده الهام میگیرم اینه که آزادی پرواز داره و البته سمبول های بومی های پرو رو هم به کار میبرم. چون مادر بزرگم یک بومی سرخپوست پرویی بود. بنابراین با گذشتم و فرهنگم ارتباط داره. در یک روز میتونم بین 20 تا 30 فنجون درست کنم. اما فرایند آماده شدنش 2-3 هفته طول میکشه. چون باید دو بار توی کوره بذاریش و بعد رنگش کنی. توی این پروسه بعضی وقتا توی کوره میشکنه. مشتریام کارای منو به خاطر طرحش، رنگ‌هاش، سبک بودنش و اینکه سمبل‌هاشون مثل پرنده مثبت هستن خیلی دوست دارن. وقتی دارم میفروشمشون اول بهشون نمیگم که خودم درستشون کردم و همیشه وقتی میفهمن که خودم درستشون کردم خیلی خوشحال و هیجان زده میشن، چون میبینن هم هنرمند هستم و هم دارم توی مغازه کار میکنم. پدرم خیلی چیزا به من یاد داده. یک بار به هم گفت وقتی یک چیزی میسازی با عشق این کارو بکن، چون اگر نکنی چیز خوبی از آب در نمیاد و آخرش هم میشکنه. پدرم خیلی با استعداده و در هنرم خیلی چیزا به من یاد داده و الهام بخش من بوده. من اول برای تحصیل در رشته سرامیک به دانشگاه رفتم، بعدش این کارو به بچه ها درس دادم و الان هم که اینجا هستم. کانر دیانگ یک نقاش سبک رئالیسته که در بروکلین نیویورک زندگی میکنه و دانشجوی آکادمی هنری گراند سنترال نیویورک. با اینکه کانر ریشه در فرهنگ آمریکایی داره، ولی سبک هنری اون در دوران زندگیش در اروپا شکل گرفته. در حالی که بیشتر هنرمندان نسل اون به فرم‌های هنری مدرن جذب شدن، ولی اون پیدا کردن سبک هنریش رو مدیون زندگی در اروپا و همچنین خاطرات کودکیش میدونه. My name is Connor DeYoung. من کانر دیانگ هستم. نقاشم و در نیویورک زندگی میکنم. در سبک رئالیسم معاصر نقاشی میکنم. سوژه هام رو از میون منظره های انتخاب میکنم که اونها رو میشناسم و برام اهمیت خاصی دارن. به همین خاطر میتونم بگم که منظره هایی که نقاشی میکنم یه مؤلفه انسانی هم در خودشون دارند. این منظره‌ای که الان دارم نقاشی می‌کنم جایی در جنوب فرانسه است، نزدیک شهری به نام سوری. منظره‌ای که برام خیلی معنا داره، چون بیشتر دوران کودکیم رو اونجا سپری کردم. به جز آمریکا به اونجا به عنوان یه خونه دیگه‌ام نگاه می‌کنم. پدر و مادرم دوست داشتن که ما در جاهای مختلف زندگی کنیم تا با فرهنگ‌های گوناگون آشنا بشیم. این جابجایی‌ها خیلی برای من با ارزش بود، چون باعث شد شیوه های متفاوت زندگی انسان ها رو درک کنم و ذهنم رو باز نگه دارم. من همیشه به نقاشی های سبک رئالیسم معاصر کشش داشتم. محبوبیت این سبک در قرن 20 و با حضور پیکاسو و سبک های مدرن و پست مدرن تقریبا از بین رفت. با وجود اینکه در زمان ما وقت گذاشتن برای کشیدن یک نقاشی رئالیستی کمی نامعمول و عجیبه، ولی مخاطب‌هایی هم داره. ولی من فکر می‌کنم این سبک دوباره محبوب بشه، به خصوص در دوره کنونی هنر که پست مدرنیسم رو هم پشت سر گذاشته. من برای این سبک احترام قائلم، چون به نظر من هنر منظره بسیار با ارزشه و فکر نمی‌کنم بشه کاری رو که یک نقاش با دستاش انجام میده با یه عکس از همون منظره مقایسه کرد. من با اشتیاق می‌خوام به کشیدن نقاشی منظره و پورتره ادامه بدم و افتخار می‌کنم که می‌تونم ویژگی‌های انسان و فرد رو در کارام منعکس کنم و حتماً می‌خوام اون کارا رو به خارج ببرم و دیدم رو بازتر کنم. این باعث میشه تا هنرم بیشتر درباره انسانیت باشه، به جای اینکه فقط درباره یک محل به خصوص. ولی نقاشی اون محل‌های به خصوص هم میتونه انسانیت رو منعکس کنه. خب این بود سیمای آمریکایی دیگر و امیدوارم که خوشتون اومده باشه. منتظر پیشنهادات و نظرات شما برای هرچی بهتر کردن برنامه خودتون سیمای آمریکا هستیم. برای ما ایمیل بفرستین. آدرس ایمیل ما simayamerica@voanews.com و به صفحه فیسبوک ما هم یک سری بزنید. آدرسون هستش www.facebook.com/ و یا خط مورب سیمای آمریکا. شب و روزتون خوش.